دوستان عزیزم درود. امیدوارم هر کجای این دنیا هستین حال دلتون عالی باشه. من منیره هستم و امروز در خدمتتونم با آموزش قیم بادنجون. مواد لازم: گوشت، لپه، سیر و پیاز، بادمجان، گوجه فرنگی، رب، فلفل دلمه‌ای و ادویه هم شامل پودر گشنیز، زردچوبه، فلفل سیاه و نمک که از هر کدام به مقدار لازم. حالا داخل قابلمه روغن میریزیم که تقریبا 3 قاشق غذاخوری میشه و میذاریم روغن ما کاملا داغ بشه. و بعد از داغ شدن پیازهایی که نگینی ریز کرده بودیم و بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم تا پیازها رو هم دیگه انباشته نباشن و میزنیم پیاز کمی تفت بخوره. بعد از کمی تفت خوردن ادویه ها شامل زردچوبه، پودر گشنیز و فلفل سیاه رو بهش اضافه میکنیم و بعدم گوشت رو میریزیم. شروع میکنیم به هم زدن تا گوشت ما کاملا با پیاز مخلوط بشه و تفت بخوره. به هیچ عنوان نمکتون رو همین اول اضافه نکنید چون نمک باعث میشه گوشتتون دیرتر پخته بشه. برای هم بذارین نیم ساعت آخر که خورشتتون آماده شد نمک رو تو اون مرحله بهش اضافه کنید. بعد از تفت خوردن گوشت لپه رو بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم و میزنیم لپمونم کاملا تفت بخوره. و بعد از تفت خوردن لپه بهش رب اضافه میکنیم و دوباره هم میزنیم تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشه و رب ما کاملا باید تفت بخوره تا بوی خامی رب گرفته بشه و همچنین رنگ خورشتتون هم خیلی خوش رنگ میکنه اگه بذارید ربتون کاملا تفت بخوره. ولی با شعله زیاد این کار رو نکنید که ربتون میسوزه. برای همین شعله‌تون رو کم بکنید بذارید ربتون تفت بخوره. حالا آب رو بهش اضافه میکنیم و میذاریم تا خورشت ما تقریبا زمان پختش هم 1 ساعت و نیم تا 2 ساعته. و بعد از اینکه خورشتمون تقریبا نیم ساعت بعد از پختش گذشت بهش چاشنی رو اضافه میکنیم که من از آب نارنج استفاده کردم. شما از هر چاشنی دیگه ای میتونی استفاده کنید. حالا داخل تابه روغن ریختم و بادمجونا رو شروع میکنم به سرخ کردن. من بادمجونامو از نیم ساعت قبل بهش نمک و زردچوبه زدم و بعد از اون سرخشون میکنم. من بادمجونامو برای قیم بادمجون کاملا سرخ میکنم تا رنگ روی غذام قشنگتر و بهتر میشه. کاملا بادمجونا رو سرخشون میکنم. به هیچ عنوان بادمجونتون تلخ نمیشه، خیلی هم خوش عطر و طعم میشه. میذاریم کاملا سرخ بشه و از بادمجونای خیلی بزرگ هم استفاده نکنید چون بادمجونای بزرگ برای غذای کبابی خیلی بهتر هستن. من از این بادمجونای کوچیک استفاده کردم و خیلی هم خوش‌طعمه. خب توی این فاصله که بادمجونای ما سرخ شه من داخل تابه روغن ریختم و بعد از داغ شدن بهش پیاز رو اضافه کردم و میذارم پیازم سرخ بشه. هم میزنم تا پیازم کمی جابجا بشن و بعد بهش ادویه ها رو اضافه میکنم: زردچوبه،
پودر گشنیز، نمک و فلفل هم میزنم تا عطر ادویه ها کاملا آزاد بشه. حتما برای غذاتون از پودر گشنیز استفاده کنید که عطر و طعمش رو بی نهایت خوشمزه میکنه. حالا توی این مرحله من سیر رو بهش اضافه کردم به خاطر اینکه نمیخوام سیرم زیاد تفت بخوره و له بشه. برای داخل بادنجون سیرتون رو توی این مرحله اضافه کنید و بعد رب بهش اضافه میکنم، هم میزنم تا ربم تفت بخوره و بوی طعم خامیش از بین بره. و بعد از تفت خوردن بادنجونایی که سرخشون کرده بودیم و داخل تابمون میچینیم. و از مواد ربیمون میریزیم روی بادنجونا و دوباره بادنجونا رو میچینیم. و فلفل دلمه‌ای رو من حلقه‌ای کردم، دور تا دور تابم میچینم و بعدم گوجه فرنگی رو میذارم. و حالا 1 لیوان آب من بهش اضافه میکنم و میذارم تا بادنجونم کاملا پخته بشه که زمان پختش هم تقریبا 40 دقیقه هستش. و بعد از تقریبا 1 ربع که بادنجون من 1 ربع تا 20 دقیقه پخت، دوباره چاشنی که همون آب نارنجه بهش اضافه میکنم و میذارم بادنجونم دیگه کاملا پخته بشه. توی این فاصله من سیب زمینی رو خلالی کردم و گذاشتم کاملا سرخ بشه برای کنار قیممون. خب اینم از خورش قیمه ما. به به چقدر خوش عطر و طعم، واقعا خوشمزه شده. با این دستور درست کنید، مطمئنم عاشقش میشید. و اینم از بادمجونای ما، ببینید بسیار عالی شده، مطمئنم عاشقش میشید. ممنون از اینکه تا این لحظه همراه من بودید و ممنون میشم منو به دوستان خودتون معرفی کنید و با سابسکرایب کردن به من انگیزه میدید و ممنون که همیشه همراه و پشتیبان من بودید. تا آموزش های بعدی، خدا یار و نگهدارتون.